نگاه کنید، الان هر روز که فیلم های جدیدی از روز جمعه پخش میشه و به دست مردم میرسه نشون دهنده از عمق فاجعه است. اینی که اطلاعات جدید رو من بخوام خدمتتون بدم، ولی بذارید قبل از اینکه در مورد اطلاعات جدید در سیستان بلوچستان مطلبی رو خدمتتون ارائه بدم، به اینکه چرا مولوی عبدالحمید این حرف رو زد، نیروهای رسانه‌ای، رسانه‌ساز، سپاه نظام و سایبری سعی کردن تصویر دیگری از فاجعه جمعه خونین زاهدان به نمایش بذارن. حتی ما در خارج از کشور با برخی از افرادی که من میشناختم از مسئولین برخی کشورهای اسلامی بهشون گفته بودن اینها یه مش اشرار هستن، وابسته به امریکا هستن، اینها اومدن که اسلام رو از بین ببرن و خیلی عجیبه چنین نکته‌ای، و اشاره به این کردن که اونها حمله کردند و اینها برنامه‌ریزی شده بود. این رو به کرات اینها سعی کردن تو رسانه‌های خودشون مطرح بکنن، مزدورانی رو هم در برخی از مناطق ایران به خیابون آوردن که بله ما محکوم میکنیم این عمل رو، و برخلاف این که این همه کشته شده بودن. حالا مولوی عبدالحمید هم فیلمی از ایشون پخش شد از این رسانه‌ها که در اون فیلم قطع و برید شده بود، یا در شرایط مولوی عبدالحمید مطلب رو ارائه داده بود که این مطلب به نفع نظام دیده میشد، تا اینکه دیروز این اطلاعیه داده شد و این قسمتی از این فیلمی که شما پخش کردید که این به اعتقاد من نکات مهمی رو داره که اگر شما وقت بدید 19 موردی که در این فیلم میشه که مولوی عبدالحمید بر ضد اون دروغ‌هایی که نظام روش کار کرده، اون سناریویی که اینها خواستن شکل بدن روش عمل کرده. یکی اینکه خواسته بگه که آقا اینها گفتن شما مثلا این موارد این گونه بوده، میگه نه شما شایعه سازی کردید، داستان رو تحریف کردید، بعد تکذیب میکنه اخبار رسانه‌های نظام رو، کاملا مشخصه از صحبتش در مورد روایات که میکنه، بعد اشاره میکنه که یگان ویژه سپاه از قبل مستقر بوده، معلومه از قبل برنامه‌ریزی شده بوده در درون کلانتری، چون کلانتری نیروهای معینی داره ولی یگان ویژه اصلا جاش اونجا نیست، در سپاه توی کلانتری نیروی انتظامی قرار بگیره. اشاره میکنه افرادی با لباس شخصی مستقر بودن. ببخشید من ناچارم چند مورد بگم، خیلی مهمه، اینا همه چیزهاییه که نظام داره انکار میکنه. بعد اشاره میکنه به اینکه تیراندازی به محوطه مصلی ایدگاه شده، ایدگاهی که دارای دیوار بوده، گاز اشکاور پرتاب شده. اتفاقا شما بحث گاز اشکاور رو با آقای شاهد علوی ارائه دادید، دوستان از زاهدان هم عیناً همین رو گفتن که این گازها حالتی غیر عادی ایجاد میکرد برخلاف اینی که مثلا اشک بیاره اینها. و ایشون اشاره به این میکنه که لباس شخصی های تیرانداز از قبل روی پشت بام ها مستقر بودن، حتی مردمی که به خونه هاشون فرار میکردن میرفتن اونها رو هم تیر میزدن. نظام آمار رو درست ارائه نمیده، آمار کشته ها رو ایشون میگه بالای 40 نفر، و بعد میگه خیلی آرام به روستاها بردن که ما خبر نداریم، اشاره به زخمی ها میکنه، که همه اینها اشاره از یک فاجعه بزرگ داره، اشاره به ظلم میکنه. نکته خیلی مهمیه، مولوی عبدالحمید، مولوی که تا به حال نظام روش حساب میکرد، داشت ازش استفاده میکرد در مقاطع متعدد، اشاره به ظلمی میکنه که به نمازگزاران شده، که میگه این جنایت بی سابقه بوده. دو بار هم در صحبتاش اینو تکرار میکنه و سه بار در طی صحبتاش میخواد که آمران و عاملان محاکمه بشن. از همه مهمتر میگه چرا از گلوله پلاستیکی استفاده نکردید اگر اینها مثلا اعتراض داشتن، این جوانان و کودکان، چون عیناً اشاره میکنه چند تا جوان و کودک و مثلا نوجوان که کم جمعیت بودن. نکته‌ای که خیلی مهمه، دوباره اشاره می‌کنه که نظام می‌خواد تحریف بکنه، حادثه رو به گونه‌ای دیگه تعبیر بکنه که حق مردم پنهان بشه، که دو بار سه بار بحث حق مردم رو مطرح می‌کنه. نکته‌ای که در بلوچستان خیلی مهم می‌خوام ثابت، ایشون میگه مردم نمازگزار غافلگیر شدن، چون برای نماز اومده بودن. یعنی اگر بلوچ میدونست که میخواد مورد حمله قرار بگیره که دست خالی نمیومد، فرهنگ قومی اونجا این رو اجازه نمیده. اون چند نفری هم که تونستن مقاومت بکنن کسانی بودن که خونه هاشون نزدیک بوده، اتفاقا اسلحه های خود سپاه دست اینا بوده، به عنوان بسیج عشایری. یک نکته جالبی که مولوی اشاره میکنه، میگه که بله آرامش به هم خورد در برخی از محلات. این چیزیه که من امروز میخوام بگم، در زاهدان ما از پریشب شاهد این هستیم که اعتراضات و قیام محل محور شده. امروز هم در پایان همون حرف میگه که بله آرام شده زاهدان بجز برخی مناطق، امروز محل محور هست. شما جامع جم برید، کریم آباد برید، بلوار کشاورز برید، شیر آباد برید، کارخونه نمک برید، بازار مشترک برید، قسمتی از بابایان برید، اون ور شهر در طرف زاهدان خوردن چقدر هست که این همه محلش داره دونه دونه میره؟ یعنی الان وضعیت در زاهدان چطور هست؟ این همه محله وقتی دارید میگی توش ناآرامی هست، یعنی تقریبا به جز مناطق مرکزی شهر بقیه جا همه درگیریه؟
بله دقیقاً به همین صورت، اما بچه های مقاوم و مبارز بلوچ یاد گرفتن که به صورت پارتیزانی عمل کنن، در یه محله درگیر میشن بعد میرن عقب باز دوباره در موقعیت دیگه. البته مثلا شیرآباد هنوز دو روزه که نیروهای انتظامی دولتی نتونستن وارد بشن، امروز گفتن کودکی کشته شده در اونجا، 12-13 سال نوجوانی، و در برخی مناطق مثل جامع جم، مثل کریم آباد، یعنی مثل حالت تعقیب و گریز ایجاد کردن. و دقیقا همونجور شما فرمودید مرکز شب، یه نکته خانم ثابت وجود داره بس. اونم اینه که نیروی انتظامی عملا با مردم درگیر نشده بر اساس شواهد. این نیرویی که وارد میشن نیروی قرارگاه سلمان هست و نیروهایی که جدید وارد کردن وابسته به سپاه هست. یعنی همه سپاهی هستن، نیروی انتظامی در شهر با مردم درگیر نشده. بله بله، نکته خیلی مهمیه. یه چیزی که در زاهدان همیشه وجود داشت در درگیری ها بعد از انقلاب تا به حال، یکی بحث قومیتی سیستانی و بلوچستانی بود. تو این درگیری ها شکل گرفت زمان آقای یزدی بود، در چند مرحله دیگه در زاهدان. یکی بحث مذهبی شیعه سنی بود. امروز هموطنان سیستانی ما و شهرستانی ما هم اگرچه نتونستن در محله هاشون به خاطر در مراکز شهر هستن وارد بشن، وارد اعتراضات، اما دانشجویان همراهی کردن و یک همراهی و همدلی پدید اومد. همین که نیروی انتظامی غالبا از نیروهای بومی هستند از سیستان، که با وجود اینکه سالها اینها تخم کینه رو کاشتن، امروز حاضر به درگیری با مردم نشدن، این نشون دهنده اینه که نظام دیگه اون نقشه هایی رو که کشیده همه برملا شده. نگاه کنید یه نکته وجود داره در آره. یه نکته شد خیلی مهمه برای هموطنان بلوچ ما و ایرانی ما، که مولوی میگه آرامش پیدا شده، بعد میگه که امنیت به دست مردمه. مردم خشمگین اگر به خشم اومدن امنیتی وجود نداره، مردم آرام بشن اما از حق خودشون نگذرن و این حق رو مطالبه گری کنن. بسیار. یعنی ادامه اعتراضات در سراسر بلوچستان.